آقای عالی پیام، امروز در واقع ما یه فرصتی داریم، یه فرصتی تقریبا استثنایی که قبلا برامون دست نداد. خانم رکسانا گنجی یک شخصیت هایی هستن که اطلاعات خیلی خیلی زیادی در مورد اپوزیسیون دارن، به دلیل تجربه‌ای که و زمان زیادی که در اپوزیسیون سپری کردن. و من فکر میکنم برای پیدا کردن پاسخ خیلی از سوالهایی که شاید برای شما مطرح باشه فرصت خوبی باشه که با ایشون در همین برنامه گفتگو کنید و ما هم در واقع اینجا بشنویم صحبت‌های شما رو، یا اگه چیزی رو میدونیم اطلاع داریم بهش بیافزاییم یا از شما بیاموزیم. امروز آقای عالی پیام یک خبری صحبتی من دیدم از شبکه ایندیپندنت یا بله ایندیپرشن یا ایندیپندنت فارسی پیامی رو از شاهزاده رضا پهلوی پخش کرده بودند و نکات برجستش رو من اینجا گذاشتم. یه 4-5 جمله است که من بهتون میگم. 4-5 جمله رو. یکی اینی که رژیم جمهوری اسلامی دشمن مشترک ماست و ما را به گروگان گرفته و باید برود. بسیار خوب. جمله بعدی این که شاید میترسید که تغییر رژیم در ایران منجر به هرج و مرج شود، اما نترسید. ما اجازه نخواهیم داد که پس از سقوط این رژیم خلأ قدرت به وجود. سومین نکته که ایشون گفته اینه که ائتلافی گسترده از ایرانیان میهن پرست در داخل و خارج آماده اند تا برای خدمت به کشور ما و برقراری صلح با کشورهای منطقه وارد عمل شوند. شماره 4 گفته من نیز به هم میهنانم گفته‌ام که به وظیفه خود عمل خواهم کرد. و شماره 5 مهمترین قسمت، ایشون گفته من بنا به درخواست آنها، یعنی به درخواست ایرانی ها، برای نظارت بر این گذار مسالمت آمیز به دموکراسی و بازگشت ایران به جامعه ملل قدم به پیش خواهم گذاشت. چنین به نظر میرسه که برخلاف گذشته که ایشون گفته بوده به ایران نمیرم و مسئولیتی رو نمیپذیرم، به یک باره تغییر موضع داده و گفته این مسئولیت رو میپذیره، در قالب رهبری ظاهر میشه و البته مرتبا تاکید میکنه که مخالف حمله نظامی به جمهوری اسلامیه. و این گمان زنی ایجاد شده، اینو خطاب به هم شما میگم خانم گنجی، که این گمان زنی در شنوندگان و بینندگان و کسانی که اخبار دنبال میکنن ایجاد شده که ایشون به راستی تصمیم بر این گرفته که بره در اونجا قدرت رو در دست بگیره. و حالا آیا اسرائیل حکومت رو براندازی میکنه، قدرت رو بهشون تحویل میده، قولی بهش دادن، واقعا نمیدونم. من میخوام ارزیابی شما رو بشنوم و بعد هم اگر در این مورد میخواید مستقیما با خانم گنجی صحبت کنید، در این مورد صحبتی دارید، خواهش میکنم بفرمایید. بله، عرض شود که همونطور که فرمودید ایشون فرمایشات ضد و نقیض خیلی زیاد میکنن در رابطه با اینکه گفتن که خب بارها گفتن که با حمله نظامی هر کشور خارجی به ایران مخالفن، ولی آقای امیرقاسمی مشاور چسبیده به ایشون همواره سعید قاسمی نژاد آقای سعید قاسمی نژاد گفتن که نه اشکال نداره اسرائیل بیاد همه زیرساخت‌های ما رو هم که نابود کنه، همه چی غزه مثل غزه با خاک یکسان کنه، ما با نظام شاهنشاهی که مستقر خواهیم کرد، آقای رضا پهلوی، رضا شاه دوم، پهلوی سوم، سیروس چهارم میان و همونجور که پدرشون و پدر بزرگشون ایران رو آباد کردن ایشون دوباره آباد میکنن و اصلا شما نگران هیچی نباشید. این جمله ایشون که نترسید، اجازه نمیدهم پس از سقوط رژیم خلأ قدرت ایجاد بشه، من این رو گذاشتم توی کانالم. بعد یه یادداشت خیلی کوتاه زیرش نوشتم که شما اگر میتونید که اجازه ندید، لطفاً اجازه ندید طرفدارانتون بقیه مخالفین رژیم رو تو کشورهای آزاد و دموکرات کتک بزنند. اجازه ندید فحاشی بکنن. اجازه ندید که این جوها رو به وجود. ما هر موقع گله کردیم بودن خب آقای پهلوی چیکار کنه؟ چون که زورش نمیرسه. این اونا میکنن، به ایشون چه؟ و ایشون میتونه همچی کار بزرگی بکنه که در ایران خلأ قدرت به وجود نیاد.
البته مشخص نکردن که با اون پاسدارها و بسیجیایی که همیشه ازشون دفاع کردن و گفتن ما برای بعد از انقلاب برای برقراری نظم به اینها احتیاج داریم حساب کردن، یا روی این اراذل و اوباش لومپنی که تو کشورهای اروپایی داریم این اعمال رو ازشون میبینیم. بگذاریم. خانم گنجی، من دومین باری که با شما به گفتگو میشینم و خیلی خوشحالم. شما بخشی از تاریخ هستید، خصوصا اون بخشی که مربوط میشه به فعالیت ها و مبارزات آقای رضا پهلوی. یه سوال ازتون میکنم، شما در دوران وکالت دادید؟ نه خیر. چون من یه من چیز وکالت جزو وکیل ندارم آقای آقا من عزیز. جز اونایی که وکالت پس گرفتن اسم شما رو دیده بودم. نه من وکالت ندادم و تعجب کردم. نه. شما میشه من یه سوال ازتون بپرسم؟ این هنوز برام مسئله است. خب یه زمانی در جناح آقای پهلوی بودید، خیلی هم با هم کار میکردید، خیلی هم با هم دوست و رفیق بودید و همکار. چی شد که از ایشون جدا شدید؟ یعنی چی شد که ناامید شدید از ایشون و به جبهه مخالفین ایشون پیوستید؟ خب من در ممنونم آقای علی پیام. من در اوائلم خب یه چیزایی تو دفترشون میدیدم که خوشم نمیومد. رفتار دوروبریای ایشون، آقای آهی، آقای دکتر خونساری، خود آقای اویسی، خب دوگانگی خیلی میدیدم. بچه های جوانی که دوستای خودم بودم رفتن تو دفتر رو یه مقداری عوض کردن. زمانی که کامران بیگی بود، زمانی البته من کامران رو نمیشناختم ولی یکی از دوستای نزدیک من اون همزمان، حالا اسمشو نمیارم شاید نمیخواد اسمشو بگم، کارهای پی آر میکرد و خیلی خوب کار میکرد تو دفتر. مهرداد ایرانی بود که تو دفتر رو میچرخوند. خانم وفایی بود بعد از که فیروز غفارپور رفته بود. اینا یه عده بودن واقعا کار میکردن و خب ما امید داشتیم که اینا بتونن یه مقداری عوض بکنن. اون موقع ما میدیدیم که شاهزاده رو CNN و اینا شروع کرد بردن و دیدیم داره رو جهت درست میره و خوشحال بودیم از این بابت که خب داره به یه طرفی میره که شاید درست کار بکنن. ما زمان قبل از این جریاناتی که این بچه ها بیان به دفتر، سازگارا رو دیدیم که آوردن، جنبش رفراندوم رو انداختن. من خیلی در مورد جنبش رفراندوم تند رفتار کردم همون زمانم. با دکتر خونساری و آقای آیکو اینا خیلی در افتادم، با پاتریک کلاسن خیلی در افتادم که چرا اینا آوردی توی اینستیتوت خودش، تینک تانک خودش، کسی که روی رزومش نوشته مسترمایند سپاه پاسدارانه. با شاهزاده خیلی برخورد داشتم که آقا این آقا که رئیس سپاه پاسدارانه خیلی خوب بیاد به ما بپیونده، ولی چرا میارین اینا رو سر صف میشونین؟ چرا تمام کانتکتای خودتون رو به اینا میدین؟ بنابراین من از اون زمان دلخور بودم ولی همچنان امید نداشتم، آلترناتیو دیگه ای نبود. فکر میکردم شاید درست بشه. یه مدتی خوب شد، بعد رفتیم به شورای ملی، افتضاح شد. من امضا نکردم شورای ملی، با آقای دکتر سعید گنجی ساعتها بحث کردم سر این. ایشون میگفت منم خودم خیلی موافق نیستم ولی اعلیحضرت چون خواستن ما باید این کار بکنیم. گفتم من نمیکنم. مثل این میمونه که تو دوستتو ببینی داره به طرف یک چاه بزرگ میره، به جای که دستشو بگیری بگی آقا اونجا چاهه میخوای بری برو، ولی میفتی تو چاهه. شما دارین حالش میدین تو اون چاهه. این جریانی که شما اومدید با وجود اسم الیعزت و خود ایشون و همسر ایشون 13,000 خورده امضا جمع کردین، جز آبروریزی چیز دیگه ای نبوده که حالا بقیهش بخواد چی بشه. که بعد دیدیم دیگه رفتن به پاریس و سر رأیگیری چی شد و بعدم نتیجه شد دیدیم. ما 7-8 سالم گرفتار ناظرای گلستان و رضای پیرزاده بودیم. هی بدتر شد. یکی تو چت نوشته آخه شما کی هستید؟ میدونی من کی هستم؟ من یه ایرانی هستم که از روز اول تو این مبارزه بودم. اون زمانی که شما حتی جرأت نداشتین بگیم پهلوی، من تو خیابونای دالاس تگزاس عکس شاهزاده رو با اعلامیه‌های تظاهرات میذاشتیم. اولین سازمان سیاسی رو پدر من با
ناخودآگاه و تیمسار اختیار یه عده وطن پرستای دیگه در دالاس تگزاس شروع کرد. من این هستم، به خودم هم افتخار میکنم، چون مثل خیلی از بچهای وزرای گذشته که حالا سر کلشون کم کم پیدا شده نرفتم تو خونه بشینم برای ایران کاری نکنم. از روز اول من و برادرم تو صحنه بودیم، مبارزه کردیم. من به خودم افتخار میکنم، من این هستم، خیلی هم خودم قبول دارم. بنابراین من فکر میکردم درست میشه، مثل خیلی از این جوونا که امروز میبینم همینو میگن درست میشه. خانم گنجی گیواب زود کردی، درست میشه. من زمانی که شاهزاده رفت به جورج تاون، من تو جنبش سبزم خیلی خوشحال نبودم از عمل کرده ایشونو تو جنبش سبز، ولی بازم حالا به این بدی این دفعه نشد. تو جورج تاون که رفت بغل کریم سجادپور، آرپی جون کریم سجادپور مثل که خنجر تو قلب من میزدن. دو تا ردیف جلو تمام بچهای نایک بودن، جیسن رضاییان، علی احساسی، شوهر مسیح که بیست فرند آقای چیتا پارسی جز نایک بود، بچه های نایک اونجا نشسته بودن، خانم نازنین بنیادی که نایک بوده، در کنارشون مکس امینی که نایک بوده. تمام این نایکی ها داره ایشونو گرفته بودن. نایک هر اپوزیسیون که نیست، پوزیسیونه. نایک تمام سعیش در این است که این رژیم رو نگه داره. تا توی وایت هاوس و استیت دیپارتمنت رخنه کردن. آقای اوباما اینا رو برده تو جای کلیدی نشونده و هنوزم هستن. و بی ارزگی ما بوده در خارج از کشور که ما باید اونجا میشستیم و نشستیم. ما باید رخنه میکردیم و رو پالیسی امریکا و اروپا اثر میذاشتیم که نذاشتیم. ما باید سازمان و تشکیلاتی داشتیم که امروزی که شاهزاده میگه یک ماسیو کولیشن این پلیس هست، من زیرش نوشتم کجاست این کولیشن؟ شاهزاده کجاست این کولیشن بزرگی که شما دربارش صحبت دارین میکنین که در داخل و خارج هست؟ شما در داخل جز خودت میگی سپاه پاسدارا کولیشنتونن؟ یا میگید اگر اسلام به خطر بیفته من ترجیح میدم که همین جمهوری اسلامی بیفته؟ آخونده متحد شما؟ من ندیدم شما تو داخل جزء این افرادی که تو زندانن باتون کولیشن، مگه که پشت سر دارین که ما نمیدونیم، که اونم درست نیست. چون تو مبارزه اینجوری شفافیت ترانسپرنسی نمبر 1 و شما باید با ملت ایران اقلا شفاف رفتار کنید. من اونجا دیگه بریدم، گفتم من 40 خورده سال شاهزاده در کنار شما بالا و پایین نرفتم که امروز بیام برم با نایک بشنم همکاری کنم و دیدید که نایک خوابوند این موومنتو. قشنگ با زرنگی تمام شاهزاده رو با بازی گرفتن. حالا دانسته یا ندانسته من نمیتونم اینو جاج کنم، چون من دوربر ایشون نیستم، نمیدونم چی میگذره. ولی من از اون روز بریدم دیگه، نمیتونستم. من اول مبارزه میکنم برای آزادی مملکتم. من برای نشوندن هیچ شخصی در صندلی پادشاهی یا جمهوری و اینا فعالیت نمیکنم. خب متاسفم که به اونجا رسید دیگه. من نمیخواستم بیام بیرون آقای عالی پیام، من نمیخواستم که، بالاخره من باورمند به این بودم که این تاریخ پادشاهی ایران دلم میخواست اون سامانه حفظ بشه، ولی اون سامانه به چه قیمتی باید حفظ بشه؟ اون سامانه به قیمتی که من برم با جمهوری اسلامی بشینم حفظ نمیشه. امروز هم باور ندارم که واقعا ایشون افراد درستی دور و برش هستن. متاسفانه من نمیتونستم دیگه با این افراد همراه باشم. دوربین من بسته شده رضا؟ نه خیر هست. نه خانم دوربین همه چی درسته، صحبت کنید بفرمایید. همین دیگه گفتید من یه سری دوگانگی اونجا میدیدم، میشه مثال بزنید یعنی چی دوگانگی، چه دوگانگیایی میدیدید؟ خب مثلا کنفرانس های انجام میخواست بشه، میدیدم که پشت سر افراد رو میفرستن بدون تعارف. دارم میگم دیگه. حالا یه دی میگن چرا اینا رو میگی، نگو اینا رو، رخصت نکن. نه من نمیتونم نگم. پدر من اومد به لس آنجلس در حدود، شاید بگم مادرم الان 28 سال فوت کرده، 30 سال پیش تقریبا آمد به لس آنجلس و یه دعوتی کرد از یه عده‌ای ایرانیان وطن پرست مثل نادرپور، صدرالدین الهی،
پرویز صیاد، مهستی اون موقع عقیلی، از خونه ستار، شهراب داشلو اون موقع هنوز اینجوری نشده بود، شهراب داشلو، از همه طیفا، تمام رسانه های لس آنجلسی که البته زنده یاد مروتی شرکت که نکرد، هیچی کارشکنی هم کرد، حزب مشروطه شرکت نکرد، ولی سازمان های دیگه همه شرکت کردن. از همه دعوت کرد، گفت بیایید یه کنگره ملی ایرانیان درست کنیم، با همدیگه بشیم، سازماناتون هم نگه دارید، ولی توی این کنگره ملی ایرانیان با هر عقیده‌ای که هستیم بیایم با همدیگه کار کنیم، تو قلم بزن، تو برنامه درست کن، رادیو تلویزیون رسانه ها. اون موقع شهرام‌آباد هنوز با پارس بود، همه رو دعوت کرد، همه اومدن. بعد 3 ماه تقریبا جلسه تشکیل شد، ستار شده بود حسابدار این جریان. همون شب اول سازمان‌های سیاسی مثلا خدا شاهمیان، آقای امیرحکیم که دیگه شاه‌اللهی‌تر از حکیم تو لس آنجلس بود، چک اول رو نوشت. همه قبول کردن که ما احتیاج داریم ما هم دیگه باشیم که موفق بشیم. چک دادن، پول جمع کردن، ستار حسابداریشو گرفت، شهراب داشلو سخنگوییشو گرفت، همه شروع کردن همکاری کردن. زیا بود اون موقع، NITV بود تازه شروع شده بود، زیا بود، همه بودن، آقای عباس پهلوان بود، شرفشاهی بود، دکتر رهنوردی بود، همه بودن، تمام آدمای استقصدار سیاسی باسوادی که به 1-2 زبون حرف میزدن، روزنامه داشتن، مینوشتن. 3 ماه جریان جون گرفت، پا گرفت، هفتگی جلسه داشتیم، به 300 نفر رسیده بودیم. بابا قرار بود برگرده بره واشنگتن، بابا میومد هر چند وقتی دفعه از واشنگتن اینجا پلومن. این جریان رو با زنده یاد فریدون سعادت خیلی کمک کرد. سعادت تمام رستورانشو در خدمت این جریان گذاشته بود، ما جلسه هامون رو اونجا میگرفتیم. جلسه آخر چون عدمون خیلی زیاد شده بود رفتیم به یه هتلی که بابا قرار بود که 2 روز بعدش برگرده به واشنگتن. و اونجا قبل از این که شد، یه برم عقب، 3 هفته قبل از این جلسه آخر یه دفعه آقای سعادت به بابا زنگ زد. حالا سعادتی که از صبح تا شب میومد بابا رو ور می‌داشت، چون من کار میکردم، میبرد دور شهر میتینگ میذاشتن با این و اون و لابی میکردن که بیاین به ما بپیوندیم و موفق هم بودن. سعادت به بابا گفتش از دفتر به ما زنگ زدن در واشنگتن که ما بریم یه جلسه هست این ویکند به واشنگتن، ما داریم میریم، من و آقای سلیمانی نژاد و آقای هروی، ما داریم میریم به سلیمانی نژاد. نمیدونم میدونین یا نمیدونین، سلیمانی نژاد خودش چپه، ولی اون موقع خب با مشروطه خواه خیلی نشته، با سعادت اینا به عنوان دگراندیش خیلی میشستن و پا میشدن. خب هروی هم که مشروطه خواه هنوز هم هست، سعادت هم که دیگه اصلا همه میدونن دیگه، عاشقانه خاندان پهلوی رو تا روز آخر که عمرش از دست داد برای خانواده پهلوی کار میکرد. اینا رفتن به واشنگتن و برگشتن. یه دفعه ما دیدیم که ای داده بیداد، جلسه کردن با بابا که در واشنگتن شاهزاده یک کنگره ای را انداخته و به ما گفتن ما بیایم اینجا بگیم که دکتر گنجی این کنگره رو ما تعطیل کنیم، به اونا بپیوندیم. بابا گفت کی را انداخته؟ اسم 2 جوان آوردن که اصلا ما نمیدونستیم کیان. تو این همه سال فعالیت، 30 سال پیش که ما 15-16 سال بود فعالیت میکردیم، ما نمیدونستیم که این جوونا کیان. گفت اینا قراره راه بندازن. بابا گفت خب ما چرا باید به اونا بپیوندیم؟ اولا شما همه این ورین، جو صدرالدین الهی که تو سان فرانسیسکو، بقیه همه شما لس آنجلسی، اونام که واشنگتن هم 2-3 نفرن داری میگی، خب اونا به ما بپیوندن. ما که نمیتونیم من بابا میگه برای من اوکی چون من واشنگتنم، ولی شما که نمیتونید هر چند وقت جلسه بیاین. اون موقع زوم و موم و اینا که نبود که برین واشنگتن، این چه کاریه؟ گفت اون 2 جوون دارن میان با شما صحبت کنن. گفت خب بیا. اون 2 جوون اومدن با بابا نشستن تو رستوران سعادت که دکتر گنجی شما بیایید و بپیوندید به ما و اینا. بابا گفت آقا جان اوکی، میخواید ما به هم بزنین، نکنین این کارو. این تشکیل شده، 3 ماه جلسه شده، پول جمع شده، دارن کارشون رو شروع میکنن. منم هیچ کارم، من دارم برمیگردم واشنگتن. من فقط این گرد همایی رو به خاطر که این افراد رو میشناختم، من این گرد همایی رو راه انداختم. نکنید این کارو. اینا نه فلان اینا. بابا گفتش که خواهش میکنم برید به شاهزاده بگید اجازه بدین که این کنگره یا با هم دیگه شما با ما بپیوندین، همه با هم بشین، ولی این به هم نخوره. خلاصه گذشت. 2 هفته بعد که جلسه آخری بود که بابا اینجا بود،
و اومد و رفت پشت بلندگو گفت خیلی خوشحالم این کنگره راه افتاده و بسیار واقعا تبریک بهتون میگم، کار بزرگه، ایشالا موفق میشیم، همگی با هم ایران آزاد میکنیم. 30 سال پیشه بریک گرفتن که برن و بیان مثلا یه صحبتهای خودشون رو بکنن دیگه چیز بشه. بهزاد طباطبایی یه جوونی که فامیل دورم نیست، فامیل نزدیکه، نوه کازن مادر بابامه، آمد تو گفتش که دکتر اینا بیرون دارن این کاغذه رو پخش میکنن. سعادت و حالا اسم نمیارم شر میشه، نه سعادت اون دو پیچه که خودش رفته جوان ولی کی بودن نگفتیم. دو تا جوان من اسمشون اصلا یادم نمیاد، بعد از اون مثلا اون جوونا نیست و نابدید شدن بعد از این جریان. بله. این عده‌ای که تو لس آنجلس بودن اومده بودن شبنامه داشتن پخش میکردن که گول دکتر گنجی رو نخورید، میخواد خودش رئیس جمهور بشه، شما رو گذاشته سر کار. آقا اصلا یک بساطی داشتن بیرون اینا رو پخش میکردن. حالا میگن نه اشتباه شده، 2-3 تاش پخش شده، ما داشتیم جمع میکردیم که پخش نشه. با یه جعبه اومده بودن جعبه به این گندگی که اینا رو پخش کنن. چی رو پخش نشه؟ شما با یه جعبه پرینت اومدین. خلاصه بابام عصبانی شد که شاید نباید میشد، آمد پشت بلندگو گفتش که یه همچین چیزی مثل که بین شما تو بریک پخش شده، من دارم از اینجا میرم پس فردا. همونطور که گفتم این کار رو انجام دادم به خاطری که بتونیم با همدیگه این فعالیت رو بکنیم. من نه دنبال رئیس جمهور شدن بودم نه دنبال چیزی و من واقعا متاسفم براتون که این کار رو دارین میکنین. این بعد از درفش کاویانی بود. سر درفش کاویانی با من دشمنی کردید، شاهزاده با من همکاری درست نکرد در حالی که خیلی کارا میتونستیم بکنیم. الانم این اتفاق آقا یک دفعه جنگ شد، یه خانومی که هنوزم هستش گریه کرد دکتر گنجی این کارو نکن، چرا داری اینا رو میگی، تو با شاهزاده چه دشمنی داری؟ اصلا اینجا حرف شاهزاده نبوده، خود 2 نفر آوردن اینجا، بخوایم بریم بپیوندیم بریم بپیوندیم، ما که جلوتون رو نگرفتیم. دعوا شد، زیا و اصل پهلوان با این خانم درگیر شدن که نکنید چرا دارین کنگره رو به هم میزنین. از اون شب این کنگره 300 نفری شد یه کنگره 20 خورده نفری از آدمایی مثل دکتر رهنوردی و شرفشاهی، کسایی که به بابا باور داشتن موندن، کسانی که شاهزاده رو قبول داشتن فکر کردن حالا مثلا دیگه شاهزاده گفته نباید به هم بخوره. همین شد که اون کنگره به هم خورد. اونجا ته دلم یه ذره چرکین شد، گفتم باز کار خودشونو کردن، ولی باز ادامه دادم. آقای علی پیام پدرم تو درفش کاویانی خیلی سعی کرد که همکاری بکنه نزدیک با شاهزاده، به این نتیجه رسید که نمیشه، ولی نه هرگز بر علیهشون کار کرد. حتی اون موقع که اینا میخواستن پیام شاهزاده رو تو صدا و سیمون بدن، درفش کاویانی بود که ترتیب داد اون دستگاه بره داخل و ستلایت میگم بره رو صدا و سیما پیام شاهزاده پخش بشه. شعر زنده باد پادشاه فرخزاد و سعید و درفش کاویانی ترتیبش رو داد که داره چیز بشه. خیلی با شاهزاده کار کرد، ولی در یک نقطه ای درفش کاویانی تصمیم گرفت کار خودشو بکنه و دیگه به امید این که شاهزاده، حالا شاهزاده اومد نه دیگه دنبال این نرفتن که حتما باید شاهزاده باشه. ولی متاسفانه عده زیادی فقط میگفتن یا شاهزاده باید باشه یا همه چی باید به هم بخوره. نمونهش این کنگره شد. کنگره رو به هم زدن به خاطر 2 نفر آدم بینام و نشونی که اصلا اون کنگره‌ای که اینا گفتن تشکیلم نشد، در حالی که بیشتر اعضای ما به خاطر شاهزاده ولکنن رفتن. این عده‌ای که موندن از کسایی بودن که با پدر من آشنا بودن، باور داشتن که پدر من برای آزادی ایران داره کار میکنه. خب اینا رو من دیدم تو این سالها، ولی من هرگز نه، پدرم یک دفعه به من گفته رخصان تو که داری میبینی چرا داری میری، هیچ وقت. من ادامه دادم تا جورجتن. من با وجودی که ته دلم باور داشتم شاهزاده جدی نیست درباره این مبارزه، چون اگه بود اقلا یه دفتر درست حسابی، آقا دفتر رو بستن، ایمیل رو جمع کردن، آر پی سیکو که مال دفتریشون بود، ایمیل هم نبود که ما دیگه ایمیل بکنیم به دفتر. خانم وفایی رفت، شاهزاده امروز دفتر نداره که حالا یه نفتی هم بعد کار نمیکرد، اونم خراب کردن انداختن تو فاندریزینگ. فقط حالا شده کارش فاندریزینگ و هفته یه دفعه یه پیام انگلیسی درست میکنن و حالا 2 تا کنفرانس میزنن 4 تا اسپیکر میارن. مفتی الان باید لابی باشه تو دفتر رئیس جمهور امریکا، مفتی الان باید جای نایک باشه، مفتی باید رو پالیسی اثر بذاره. نکردن دیگه، هیچی رو نذاشتن
بره جلو. بله سر بزنگاه همه چیز رو استاپ کردن. خب من اینا رو دیدم. حالا شما ناراحتین که من اینا رو میگم؟ خب ناراحت باشین، من نمیتونم اینا رو نگم، چون یه ده جوونی که اون زمان نبودن فکر میکنن من دختر اکبر گنجیم، اونا باورشون نمیشه با اینا رو میگیم، هنوز امید دارن. اوکی، اگه شاهزاده امروز فول فورس بیاد و واقعا این کوئلیشن خیالی که امروز گفته رو، به نظر من خیالیه، واقعا تشکیل بده، من میگم درود به شرفش. واقعا اگه کوئلیشنی با افراد درست حسابی، نه با هر چیزی که آدمی، متاسفانه افراد درست حسابی هم یا ول کردن رفتن یا مردن یا الان سنشون دیگه خیلی بالاست. من نمیدونم با کی بله میخواد بشینه، ولی هستن هنوز جوونایی که میشه نشست باشون. ولی بله اگه واقعا کولیشن تشکیل بده، من نوکرشم هستم، همه کارم میکنم براش، ولی خیالی نباشه، واقعی باشه. مثلا من با شاهزاده اینه، هیچ چیزی نیست. بله، خلای رهبری میشه، وکیوم آف پاور میشه. شاهزاده کی رو گول میزنی؟ خطر بزرگی آقای عالی پیام، آقای زرابی، خانم مهاجر، امروز خطر بزرگی اینه. اوکی اسرائیل بزنه که میزنه، فرداش چی میشه؟ وکیوم آف پاور میشه. نمیذارن که یه کولیشن درست حسابی شکل بگیره، همه بدن. خب ما بله این ایرادا رو که میگیرن میگن شما تفرقه اندازی. نه والا نیستیم، ما داریم حقایق رو میگیم. از دید خودم حقایق رو دارم میگم، از تجربه خودم به شما دارم میگم. ساقیم کیه؟ ساقیم مغزمه که شما ندارید. ببخش. سپاسگزارم خانم گنجی. البته در رابطه با این خلایی که گفتین دوستان در داخل یک جلساتی دارن، یه تشکیلاتی رو به راه امیدوارم انداختن که اگر اون امیدوارم اتفاق افتاد خلا ایجاد نشه، امنیت مردم چی میشه، نون مردم چی میشه، به اصطلاح این چیزای اولیه و اینها رو یه تشکیلاتی در ایران به وجود اومده و بخششون هستن، بخششون هم داخل زندانن. وقتی که در اون زمان اونها از زندان بیان بیرون این کاملتر خواهد شد. من یه دقیقه بهتون یه چیزی، ببخشید من انتراب کنم. رضا سلطانی عزیز من، هیچ کس به اندازه شاهزاده فعالیت نداره. البته نقدها بهشون وارده، ولی تنها شخص مورد اعتماد مردم ایران دودمان ایرانساز پهلوی بوده و هست. من دودمان ایرانساز پهلوی رو کامل قبول دارم. محمد رضا شاه و رضا شاه رو اصلا عاشقانه دوست دارم، مخصوصا محمد رضا شاه رو، چون زمانش من بهترین زمان زندگیم بوده. ولی عزیز دل من، خودتون رو چرا دارید گول میزنید؟ شاهزاده همین 6 ماه پیش، رضا اگه بتونی بذاری، همین 6 7 ماه پیش گفت من همه چیزم تو امریکاست، من الان نمیخوام پیدا میکنم، برم، الان پیداش من میکنم پخش میکنم. یه میخوام برم و بچه‌ها بیام. صحبت کنید. ولی من I have nothing there. I have nothing there. از 6 ماه پیش تا حالا چی عوض شده؟ من آرزو دارم که یه آدمی مثل شاهزاده که لیاقت حرف میتونه بزنه، چند زبان زنده دنیا، با سواد، پسر محمد رضا شاه، ولی به شرطی که فول فورس تو صحنه باشه. اوکی شما میگید از همه بیشتر فعالیت میکنه. کو این فعالیت؟ کو یه سازمان و تشکیلات؟ کو یه دفتر هست که من بگم امروز اگه میخوام با شاهزاده تماس بگیرم با این دفتر تماس بگیرم؟ بله نماینده شدم اینجا نفته خفش رو اون لغت رو استفاده کرده. اون لغت مادر شماست شاید، من نمیدونم. اینا کیان متاسفم برات. خانم ینجی؟ واقعا من نمیدونم اینا واقعا چه آدمای بی شخصیتی ان، میان این من مزخرفات رو اینجا می نویسن. حالا نه با کار شاهزاده خودمون ما رو گیج کرده، یه روز میگه هستم، یه روز میگه نیستم. اون وقت بذارین من یه چیزی بگم بهتون. من واقعا بهتون بگم که متاسفم که اینو بگم، ولی فردا اگر که یک مملکت خارجی، چه امریکایی چه اسرائیلی، بخواد برای ما رهبر بیاره، چه شاهزاده باشه، چه فلان کس باشه، چه بیسار کس باشه، واقعا این 48 سال پس بی خود بوده. مگه ما نگفتیم صندوق رای؟ شاهزاده شما به ما یاد دادی صندوق رای. یعنی شما از اینجا تاج رو گذاشتید بر سر یه نفر، میخواید با فرش قرمز، یه کسی که تا 6 ماه پیش میگه من همه چیزم در امریکاست نمیخوام برم. چطور تو 6 ماه چی عوض شده؟ چی
شده. اگه شما تو صندوق رای برنده شدی 100% من خودم پشتت وای میسم. من نه دنبال سمتی هم، نه دنبال مقامی هم، نه دنبال هیچ چی تو ایران نیستم. من میخوام برگردم مملکتم، دور مملکتم بگردم، برم جایی که ندیدم و ببینم. من 16 سالم بوده انقلاب شده. خانم گنجی پیدا کردم 2 دقیقه و 18 ثانیه رو ببینید. پخشش رو ببینید. whether or not you can take your family back. چون قاعدتا خودت هم داری فکر میکنی که یه روز بالاخره تو هم میتونی خانواده‌ت رو ببری یا نه؟ I would all like to be able to go back home همه ما عاشقیم که برگردیم بریم خونمون and be able to live there. و اینکه قادر به این باشیم که اونجا بتونیم زندگی کنیم. Possible. And I see in a realistic sense that we can keep flowing and going back and forth. We don't have to be pinned in one place. و این فکری که ما بتونیم بریم بیایم، بتونیم حالا شناور باشیم، نه که یه جایی خودمون رو سنجاق کنیم رو نقشه بگیم فقط اینجا. Cannot divest because honestly, my life has been for the past 40 years here in America. منطقی نگاه کنیم زندگی من در 40 خورده سال گذشته اینجا خلاصه شده در آمریکا. My children live here, my friends live here. دوستان بچه‌های من اینجا زندگی میکنن، دوستام اینجا زندگی میکنن. Everybody that I know is here. هر کسی که من میشناسم در زندگی اینجاست. So It's almost unfair to them. If I was to go back, بعضی میگه فکر کنم این کار اگر انجام بشه در حق اونها هم ناعدالتی شده. what do I go back to? به میگن که برگردی بری خونه، میگه خب برگردم برم کجا؟ برم به کجا برم؟ یعنی یه موقع از بعد انسانی به قضیه نگاه کنید. درسته. So I'm a human being. Of course. خب منم یه انسانم. بعد درست 100%. I mean, I would be easy to pretend or to put on a front and برای من خیلی راحته که بخوام وانمود کنم یا مثلا ظاهر اینجوری نشون بدم and that would be misleading people. ولی اون در حقیقت مردم رو گمراه میکنه. I'd rather pay the price for honesty من ترجیح میدم که به خاطر صداقتم بهاش رو پرداخت بکنم and transparency و شفافیت داشته باشم than pretension that would be literally not telling the truth. یا تا بخوام وانمود بکنم که در حقیقت بخوام حقیقت رو مخفی کنم و واقعیت رو نگم. I'm telling you the truth. Tremendous respect. You have no idea. واقعا این چیزی که الان ارشید گفت همون چیزی که من قبل Because in a way you are بله. thinking whether or not you can من take it. برداشتم. خب بذار من یه چیزی بگم. آیات مکی و مدنیه. این الان مال آیات مکی قبل از هجرته تا بعد از هجرت وایس بگم. ایشون میگه what do I go back to. یه جاش هم میگه I have nothing there. میگه اونجا هیچی ندارم. What do I go back to. من به چی برگردم؟ شاهزاده به ایران. ما ایران رو داریم. ایران قلب ماست. اگه برای شما نیست برای ما هست. میدونم برای شما هم هست. من قبول دارم رضا پهلوی واقعا میخواد ایران آزاد بشه. اینو میدونم از ته دلم. میدونم هم که واقعا ایران رو دوست داره. ولی خودش اینجا میگه من باید با مردم آنست باشم. اوکی؟ میگه من همه چیم اینجاست. میخوام برم و بیام. نمیخوام یه جا منگنه بشم بشینم. میگه من میتونم دروغ بگم. میگه I can pretend or put on a front. میگه میتونم وانمود کنم. پس الان شما داری وانمود میکنی چون 6 ماه پیش اینو نگفتی 7-8 ماه پیش. چقدر پیش بوده این؟ یه سال نشده. میگه من نمیخوام مردم میسلید کنم. پس شما امروز داری میسلید میکنی یا اون موقع میسلید کردی تو این مصاحبه؟ من سوال دارم از شما دیگه. جوابمون رو که نمیدی. این چیزا بوده که ماها به اینجا رسیدیم که از شما بریدیم. میگه ترانسپرنسی باید باشه. من I'm gonna pay the price for honesty. میگه امروز که من اینا رو به شما گفتم من تقاضاشو پس میدم برای اینکه راست گفتم. پاتریک هم بهش میگه من برای شما خیلی احترام قائلم که راستشو گفتی. حالا این راستش بود یا اینی که امروز شما داری به ما میگی که من آمادم اینو قبول کنم؟ تو این 8 ماه چی فرق کرده؟ فرش قرمز انداختن، سیگنال دادن که وای به حال ما ملت، که به جای اون صندوق رأی که شما خودت به ما گفتی باید بریم احزاب تشکیل بشه، تبلیغات بشه، 1 سال کار بکنیم بعد بریم رأی بدیم. وای به حال ما که اون حق رأی گیری هم از ما دارین میگیریم. شما اگه تو اون صندوق رأی برنده شدی کاملا ما
همه پشت تیم. حالا من ولی اون صندوق یه احتمالی میدم، من میخوام از شما دوتا یا شما سه تا عزیزان بپرسم، احتمال میدید یه همچین گزینه‌ای باشه؟ خیلی جدی دارم اینو میگم، که بیان یک توافقی کنن بگن ایشون تو خارج از کشور زندگی کنه به عنوان رهبر مثلا حالا تخیلی یا شاه، برای اولین بار در دنیا این اتفاق بیفته، شاه به صورت ریموت کنترل خارج کشور باشه و داخل یه سری افرادی بفرسته، یعنی همین مثلا مثل اعتمادی و قاسمی نژاد و اینا رو بفرسته. شما باور داریم مردم ایران اینو قبول کنن؟ میتونن تحمیل کنن، نه قبول نمیخواد بکنن. اگر برن به زور یه عده اون کشور رو بگیرن، مثلا شما فکر کنید که آقای زمانی بودش آقای پاتریاس فکر میکنم بود، آمریکایی، فرماندار آمریکایی. چرا میتونن این کارو بکنن؟ اگه برن تو اونجا رو بگیرن، فرماندار نظامی بذارن، مثلا فکر کن آقای سعید قاسمی نژاد رو به عنوان فرماندار مثال میگم، فرماندار نظامی بذارن، بگن ایشون هم یه پادشاه از ریموت از بیرون هستش، یه عده‌ای هم اونجا، که اگر همچین وضعیتی بشه مثلا من و شما نمیتونیم بریم تو ایران چون میگیرن اعداممون میکنن. حالا ما الان مسئله نیستیم، ما جای امن نشستیم، ولی 88 میلیون مردم ایران اقلا نصفشون من فکر نمی کنم همچین چیزی رو قبول بکنن. اگه قبول بکنن که بعد از 45 سال بدبختی و مصیبت و کشته شدن این جوونا و برای دنبال آزادی رفتن این جوونا ما به این راحتی بذاریم یه خارجی بیاد به زور به ما تحمیل بکنه، من فکر کنم ما هیچ پیشرفتی پس توی نکردیم. آقای عالی پیام، نظر شما چیه؟ خانم مهاجر شما بهتره ها، البته از جمهوری اسلامی بهتره، 100% بهتره، من حرفی در اون ندارم، ولی سیستمی که رو قانون و قانون مداری پایه‌گذاری نشه و به زور به ما تحمیل بشه، دوباره میشه همین سیستم خمینی رو که به زور به ما تحمیل کردن. البته مردم به خمینی رأی دادن، اگه مردم به شاهزاده رضا پهلوی رأی بدن واقعا باشه، ولی بذاریم به اونجا بریم. من نمیخوام هیچ خارجی برای ما بیاد چیز بکنه، تحمیل بکنه به ما. خانم گنجی ببینید، من توی یکی از این برنامه‌های اخیرم فکر میکنم آیدوز بود، 10 تا دلیل محکم آوردم از اظهارات اطرافیان آقای پهلوی که بعد از سرنگونی آخوندها ما انتخابات و رفراندومی نخواهیم داشت. یکیشون میگه حداقل تا 10 سال نخواهیم داشت انتخابات بازی. شما اینقدر رفراندوم پس شما یه چیزی بگم، خیلی خوب نخواهیم داشت، ولی اگه شورای آقای عالی پیام، اگه یه شورای محکمی باشه که بتونه 10 سال به نظر من زیاده، بتونه 2-3 سال مملکت رو کنترل کنه، یه نظمی به مملکت بیاره، شورایی رفتار کنه، بعد از 2-3 سال احزاب تشکیل بشن، ممکنه 5 سال هم طول بکشه، ولی یه شورایی از افراد مومن و با شرف و اینا باشن که بتونن مملکت رو به یه نظمی برگردونن. مملکت امروز قانون نداره، بدون قانون داره هر کسی هر کاری میکنه. آقای عالی پیام دهنش وام مونده، اصلا شما ندیدی. آقا من میدونین چرا؟ چون خودت دوربین رو نگاه نکردی، من دارم از اینجا اینطوری داری نگاه میکنه. نه آخه اگه اینجوری بخوایم فکر کنیم که اصلا مردم ایران به حساب نمیان که نمیشه. مردم بعد از 45 سال خیلی یاد این نسل جدیدی که الان رفته چشمشو داده، جونشو داده، شما فکر نمیکنین که بتونه وایسه که بخواد یه قانونی بیاد، یه نظمی به اون مملکت برگرده که آینده داشته باشه؟ خب آقای شما چی فکر میکنین؟ من فکر میکنم ما آدمای خیلی ساده‌ای هستیم. ببینید اون چی که آقای رضا پهلوی همیشه گفتن راجع به بعد از سرنگونی و بعد از جمهوری اسلامی، رفراندوم خواهیم داشت، دموکراسی خواهیم داشت، سکولاریسم خواهیم داشت، خواهیم داشت، حقوق بشر. الان هم که میگن وقتی اینا برن من نگرانی ندارم، میکنم بره. هیچ وقت هیچ برنامه‌ای برای اینکه خب چیکار کنیم که حالا سرنگون بشه، از حالا تا سرنگونی برنامه‌مون چیه؟ ما هیچ وقت از ایشون و اون کسانی که منتسب به ایشون هستن هیچ راهکاری، هیچ برنامه‌ای ندیدیم. هیچ بشینیم تا اسرائیل بیاد بزنه همه چی رو داغون کنه، حالا ایشون بر خرابه ها بیان بشینن فرش پادشاهی بگسترانن. آقای
رضای البته ما عزیزی نشستیم ما ما ساعتها برنامه نافرمانی تدریس کردیم ولی نمیشه با نافرمانی مدنی به تنهایی با اینا. نمی- ما اومدیم گفتیم یه دفاع بله. مشروع بکنیم، همه خندیدن، هرچی ما میگیم میخندن، خودش هم که برنامه نمیده، نداده دیگه. خب ما چیکار باید بکنیم آقای علی پیام؟ به نظر بشینیم همونطور نگاه کنیم؟ یه چیز خیلی مهمی میخواستم بگم یادم. رضا صحبت بله. شما میخواستی که یادم درباره بیاد. آقای علی پیام یه قصه، چون وقت اونم آها، پایینه. البته ببینید من عزیزم، ما یه تجربه 45 سال پیش خمینی رو داریم با اون حرفای قشنگی که زد تو پاریس. شما مجموعه اون حرفا رو جمع کنی یه حکومتی میشه از فرانسه دموکراتیک‌تر، سکولارتر، نمیدونم حجاب اجباری نیست، کمونیستا آزادن، مطبوعات علن، دانشگاه بله. همه اون حرفا ظرف کمتر از 1 سال شد هیچ. تازه خمینی که اومد رفراندوم گذاشت، تازه رأی مردم رو جمع کرد، تازه پشتوانه مردمی هم داشتن تا یه 10 سال اقلا. شما مراسم آقا تشییع جنازه خمینی رو نگاه 45 کنید، سال واقعا گذشته آقای علی میلیون پیام. بعد به مرور شد که مردم فاصله گرفتن از این رژیم. تا الان که آموختن که حالا باید چجوری با رژیم قهر کنن، چجوری باید پای صندوق رای نرن، چجوری باید نافرمانی مدنی کنن، چجوری باید این روسری ها رو از سر بردارن. بعد از این همه زجر و کشته و تلفات تازه راش یاد گرفتیم که ما باید با این رژیم چجوری مبارزه کنیم، مخالفت کنیم. خب حالا یه رژیمی میخواد بیاد دوباره از نو، روز از نو، روزی از نو برگردیم عیناً 45 سال پیش. حالا این قدرت خارجی هم پشتشه، مثل طالبان دیگه. مثل طالبان رو چرا فراموش کردیم چجوری حاکم شدن؟ اگر آمریکا نبود طالبان میتونست به این سرعت بگیره همه رو؟ یه طالبانیست. من نمیدونم. خب شما یه جوری داری حرف ما رو میزنی، میگی نباید بریم دنبال همچی چیزی که بذاریم اجازه بدیم ما همچی چیزی اتفاق بیفته. مردم اجازه نمیدن خانم خب گنجی. من و همونو دارم شما میگم، بخوایم امیدوارم اجازه اینجوری بدیم، باشه. مردم داخل امیدوارم. این همه تلفات ندادن که الان بیشینن یکی رو منم آقای امیدوارم. نتانیاهو یا آقای نمیدونم ترامپ برداره بیاره اینجا حاکم منم قبول بکنه. دارم، نبایدم مردم اجازه ایران بدن. مردم افغانستان نیستن و مردم خیلی از کشورهای دیگه. مردم ببخشید ایران راه مبارزه رو آموختن. هیچ وقت اجازه خانم نمیدن یه دست نشانده بیاد اونجا بیشینه و بر مردم حکومت کنه. ببخشید خانم مهاجرم چند کلامی در این مورد نظر بدن. من چون یک ساعتی از ایشون صحبت نکردن، من عذرخواهی میکنم. خانم مهاجر، ببخشید خانم شما آقای. خواهش میکنم، شما ارزیابیتون چیه تا اینجا؟ همه بحثا رو شنیدید، نظری بدید شما هم بفرمایید. آیا پهلوی هم هیچی کمتر از اونای دیگه نداره؟ یعنی طی این 45 سال نشون داده اگه کسی نمیتونه 4 تا گروه سایبری رو مدیریت کنه، بعد میشینه کنار میگه کی بود من نبودم. از کجا معلوم فردا یه دسته ای نرن و موشک به سر اون مردم نریزن و بعدم این آقا بشینه کنار ریموت کنترل دستشه؟ کی بود من نبودم. نظر من اینه. درسته. یعنی شما فکر کنید الان مثلا فرض کنید یه سری قتلایی رو بخوان در ایران برنامه ریزی کنن به عنوان مثلا پاکسازی، شروع کنن یه عده‌ای رو بکشن، یه عده‌ای رو بگیرن. هر موقع هم بخواد کسی حرف بزنه میگن آقا ایشون که نمیدونه، که خبر نداره از ایشون از چیز خبر نداره، که ایشون آدم خوبیه این کارا رو نمیکنه. چیکار میخوان بکنیم؟ بعدش نه هم الان بهت مثلا میگن شما ببخشید بانو گنجی جانم، ببینی بعدش هم اگر شما اعتراض کنی اولا میبینی که به خود شما چه حرفایی که نزدن، نمیدونم از قبیل مار تو آستین. واقعا آدم شرمنده به من میشه وقتی گفتن تو مار تو آستین ما بودیم و پرورشت دادیم. مرسی. واقعا اصلا آدم جوونی بود شرمنده تو اینا میشه. گذاشتیم مار تو آستینشون بودیم. مرسی. خب از کجا معلوم که بعداً ما اصلا جرأت اینو داشته باشیم؟ برای اینکه میزنن تو دهنمون، میگن به شما چه، شما که توی ایران نبودی بشین کنار، شما هیچی نگو. بعدش هم میگن پادشاه ما خوب میدونه.
پادشاه هر کاری بکنه خوبه. اگرم بخوای حرف بزنی میگن شما کی باشی که بخوای حرف بزنی؟ اصلا شما چی کاره ای که بخوای حرف بزنی؟ از اون روزاش باید ترسید. نه ترسین، الان دارن بهمون از اینجا میگن دیگه، اونجا دیگه ببین ما همون چیکار کنم. من راجع به درفش کاویانی میخواستم از خانم گنجی بپرسم که فرصت نشد، یه ساعت منم تموم بپرسید شد. من آقای فقط عالی پیامبری که نه بعدا شاید این فرصت گیر نیاد. اینو بپرسید خواهش میکنم، خیلی کوتاه و گزیده، چون قرار ما اصلا من ایشون گفته بودم. پس من شارژرمو بزنم شارژر به رو این برید بیارید، شارژر رو برید بیارید که خب میتونم من تموم میدونم بشه. آقای پیام رضا به من گفته بود شما ممکن این سوال از من بکنین. شما میخواستین بدونین که این افرادی که کشته شدن مثل دکتر الهی، مثل آقای رضا مظلومان، کوروش آریامنش، مثل قلیزاده، مثل سرنگ بای احمدی، اینا آیا طرفدارای شاهزاده رضا پهلوی بودن یا نبودن؟ خب من میتونم بهتون بگم که بله، در اول کار همه درفش کاویانی، اغلب درفش کاویانی طرفدارای شاهزاده رضا پهلوی بودن. اصلا 2 سال اول فعالیت‌های درفش کاویانی بیشتر در راستای کارهای شاهزاده است، تا زمانی که شاهزاده خودشو کشید کنار تقریبا از درفش کاویانی. و مثلا تیمرمن تو کتاب گفته دیگه، وقتی که امضا کرد برای دعوت اتحاد گروه های اپوزیسیون، بعد پس گرفت و اینا، خب این افراد کم کم متوجه شدن شاهزاده توی کار مبارزاتی جدی نیست. حالا ممکنه من با اینا که شخصا صحبت نکردم، از بابا پرسیدم اتفاقا دیشب که مطمئن شم، بابا گفت نه اینا دوست داشتن شاهزاده رضا پهلوی رو همشون. سیروس الهی تنها کسی که من از نزدیک چون با حرف زدم میدونم دل سرد شده بودن، همه مثل همه ماها میگفتن جدی نیست توی این مبارزه. بنابراین درفش کاویانی ضد شاهزاده رضا پهلوی نشده بود، ولی دیگه در راستای فعالیت‌های شاهزاده قدم ور نمی‌داشت، کار خودشو داشت میکرد برای آزادی ایران. بنابراین این افراد هم دل سرد شده بودن. حالا ته دلشون پادشاهی میخواستن یا نه من نمیدونم و نیستن که با ما بگن. اولش بودن، ولی 100% این اواخر میدونستن که شاهزاده عملکردش در راستای عملکردی که اینا بر آزادی ایران دارن میرن نیست. و حالا اگه بودن یا نبودن من فکر چرا نمی‌کنم شاهزاده خیلی. خودش رو کشیدن کنار؟ چرا شاهزاده از درفش خودش رو کشیدن کنار؟ ببینید، خب اینم تیم من نوشته، رفتیم مثلا توی بحث خیلی طولانی. وقتی پدرم وارد پاریس شد که خود شاهزاده پدر منو به امریکایی معرفی کرد، و پدرم روی بیزنس خیلی ساکسسفولی داشت، کسایی که تو دالاس بودن میدونن، و اتفاقا پدرم که ول کرد بیزنس یه مقداری تق و لق شد و خورد زمین آخرش. ما یه بیکری خیلی خوبی داشتیم، از یه بیکری شده 5-6 تا بیکری به شراکت یه سری از هموطنان عزیزمون که با همدیگه هم کار سیاسی میکردیم، هم شریک ما تو کرواسون راه شده بودن. پدرم من وقتی شاهزاده اپروچش کرد ول کرد و رفت بیکری رو، یعنی بیزنس و زندگی، و ما تو دالاس بودیم، بابا رفت پاریس، برای که کار خطرناکی بود، ما نمیتونستیم اونجا زندگی کنیم. برادر منم که یه سال رفت یه جای جداگانه گرفت، رفت دانشگاه برای اکسچنج استودنتی به دانشگاه امریکایی فرانسه، جدا از بابا زندگی میکرد و تقریبا کسی نمیدونست داراب اونجاست خیلی. ولی پدرم وقتی وارد شد دکتر امینی ساختمان عظیمی رو بیرون از پاریس گرفته و الکی صبح میان اونجا جلسه میکنن، ظهر نهار میخورن، یه عده میرن خونه هاشون میخوابن، یه عده اونجا تخت دارن میخوابن، چرت میزنن، دوباره بعد از ظهر 2 تا جلسه میکنن میرن. این بودجه که دارن میدن سالی 140-50 هزار دلار دارن میدن به ماهی، 140-50 هزار دلار دارن بهشون میدن، خرج هیچیه. پدرم گفت اینجوری نمیشه دکتر امینی، من این ساختمون رو میدم پس میدیم، کار کندستانی نیست که ما باید بریم جاهایی بگیریم مخفی، تو 2-3 تا جا تو پاریس میگیریم که مثلا استودیو یه جا باشه برای رادیو، جایی که کسی ندونه کجاست. امینی هم تلفن رو برمی‌داره به شاهزاده که این اومده اینجا میخواد همه چی رو به هم بزنه و داره خرابکاری میکنه و اینا. شاهزاده آهی و اویسی هم میان، مثلا یه ماه نیم بوده بابام رفته پاریس. اینا رو که من تو کتاب نوشته و درست نوشته. اینا میان به پاریس، پدر من و شاهزاده میخواد، میرن شام میخورن، بعد میرن هتل، میگه که دکتر گنجی ما باید بگیم که متاسفانه خب دیگه نشد، شما باید برگردی امریکا. و نشد و امینی خوشحال نیست. اصلا بابا رو بردن که امینی کم کم بره کنار، چون پیر شده بود و این وضعیت به جایی نمیرسید با این ترتیب.
پدرم هم گفتش که باشه من برمیگردم میرم امریکا. آمد و کاراشو کرد و تلفن برداشت به امریکا. گفت من اینجا رو باید به کی تحویل بدم دارم برمیگردم امریکا. اون کانتکتش گفت یعنی چی برای چی برگردی امریکا؟ گفت برای خاطر که شاهزاده اومده به من گفته که من دیگه باید برگردم برم امریکا. گفت مگه شاهزاده داره بودجه شما رو تامین میکنه؟ ما اصلا نمیدونیم چی داری میگی. از اونجا شاهزاده با بابا یه مقداری چیز شد دیگه، دل بله. سرد شد. ولی خب یکی دو سال اولم با هم کار میکردن. بابا خیلی اصرار داشت که اون 6 ساعت برنامه رادیویی رو شاهزادم بیاد برنامه بده، چون 6 ساعت برنامه بود درست پارازیت میدادن ولی چیز دیگه نداشتیم اون موقع. ساتلایت اینا که نبود، همین رادیو بود. بختیار یه رادیو داشت از عراق، بابا یه رادیو داشت از مصر. یعنی درفش کافیانی نه بابا. و نشد دیگه، نکرد، همکاری نکرد. و بعدم وقتی دیدن درفش خیلی موفق تو داخل ایران، با هر موومنتی که یه ذره موفق باشه مخالفت میکردن. یعنی اصلا نمیدونم چجوریه، زیرابشو میزدن. حالا درفش رو نتونستن 10 سال زیرابشو بزنن. جمهوری اسلامی بالاخره بودجه درفش رو کاست قطع کردن. آقای کلینتون لطف کرد به جمهوری اسلامی بودجه رو قطع کرد. ولی امریکایی‌ها با بابا همچنان برای که می‌دیدن دارن درفش کافیانی اثرگذار بود. اگه نبود که 6 نفر رو تو خارج ترور نمی‌کردن، فتوا نمیدادن. من اتفاقا اینو گذاشته بودم چون رضا به من گفت که نشون بدم، بستمش. الان جمهوری اسلامی اینه یه فتوا داده بر علیه پدر بنده تو کتاب در آتش نهفته پدرم، تو صفحه 573 فتوای جمهوری اسلامی برای پدر من. امضاش هم این مرتیکه تبریزی چیه این کرده که میتونید برید تو کتاب ببینید. من نمیتونم درست بخونم چون یه ذره تاره. اول کتاب البته اول کتابم بابا درباره این هاشش، اول کتابم درباره این فتوا نوشته. موسوی تبریزی امضا کرده، دادستان کل انقلاب اسلامی، که اینجا چاپ کرده، اینجا خود نامه رو تو اسناد گذاشته. بنابراین خب اگه درفش کار نمیکرد درست که فتوا نمیدادن، چرا برای اینای دیگه ندادن فتوا؟ بنابراین متاسفانه به جای که هر سازمانی که موفق بود بیان با همدیگه کار کنن و بخوان با همدیگه همکاریشون بکنن موفق بشن، خیلی زودتر از ما به ایران میتونستیم برسیم. خیلی ها مثل پدر من بودن، من فقط پدر من نبود، خیلی ها بودن که یا از بین رفتن یا پیر شدن یا کشتن کنار، نکردن بله دیگه. یه جمهوری اسلامی ترور کرد. همین 5-6 تا از اعضای درفشاویرنی رو جزو ترورای جمهوری بله اسلامیه. بله. یکیشون فقط سرهنگ با یکیشون هم کردن احمدی اولیش بود، بعد سیروس الهی بود، بعد قلیزاده بود، بعد رضا مظلومان بود، بعدم که فرخزاد بود. البته فرخزاد موقعی که کشتن دیگه 2-3 ماه بود، 5-6 ماه بود مثل که با درفش همکاری نمیکرد. بله بله. خب مرسی. بشنوید صحبت‌های مازیار رو بدون فحش دادن. به هیچ عنوان من موافق این نیستم که من فکر میکنم سطح شعور و فهم جامعه ایران خیلی بالا رفته که اجازه نمیده رضا پهلوی بیاد اونجا بر سریر قدرت بشینه، ببینید حرفای رضا پهلوی امروز ترسناکه ها، باید حرفاشو جدی گرفت. ایشون وقتی برمیگرده میگه من خمینی نیستم که وعده آب و برق مجانی بدهم، این یعنی داره خودش رو اول تو جایگاه با خمینی میذاره، ولی فقط نوع وعدهش میخواد تفاوت داشته باشه. یعنی خودش رو پیشاپیش آردی خمینی دونسته، اما فقط وعده آب و برق مجانی نمیخواد بده. و اگر مردم، یعنی ما تنها کاری که میتونیم بکنیم به نظر فقط آگاهی دادنه و جامعه هم آگاه، ولی تمام کاری که میتونیم بکنیم برای که ایشون پشتش پول داره. ما نداریم آقای علی پیام، رضا نداره، ما هیچ کدوم اون پولی که پشت ایشونه نداریم. ما نتونستیم حتی توی این اپوزیسیون یه انسجامی درست کنیم برای اینکه به یه جایی برسیم، نتونستیم. این یه واقعیته، فشل بوده این اپوزیسیون. و حالا اسرائیل اومده پشت ایشون وایساده. اگر بخوام یه فرصت حساب کنیم، ببینید یه اصطلاحی، ببخشید من به کار برای معنی فوش نیست، همیشه به من که میگفتم مثلا جمهوری اسلامی بره کی بیاد، من یه اصطلاحی به کار میبردم، ببخشید عذر میخوام خانم، عذر میخوام از همگی، میگفتم چیز خر بیاد.
چیز خر ما رو نمیکشه، چیز خر اینترنت رو رومون نمیبنده، چیز خر هیچ کدوم از این کارا رو نمیکنه با ما. چیز خر یعنی این بود اگه چیز خر بیاد از جمهوری اسلامی خیلی بهتر میتونه اثر بکنه. و امروز یه جوری شده که مثلا ما نگاه کنیم میگیم آقا خب رضا پهلوی میتونه بهتر از چیز خر باشه. ببینید در هر صورت ما همه میدونیم تو پروسه انقلاب یه زیرساختی میخواد یک انقلاب. آیا ما مردم اپوزیسیون تونست؟ نه. آیا مردم در سطح کلانش توی خیزشی مثل خیزش مهسا تونستن رفتن در کنار 3 ماه جووناشون کف خیابون بودن؟ یه واقعیته. بی خودم که خودمون رو گول نزنیم. یه واقع ببینید شاید حرفای من الان واسه بعضی شایبه ایجاد کنه. من از رضا پهلوی متنفرم و من یه قولی رو اینجا میدم، اینجا یه قولی رو میدم، این حرف من ثبت بشه. اگر رضا پهلوی اون سامانه اون سیستم در ایران قدرت بگیره، سیستم امنیتی بسیار مخوفی بعدش پیش خواهد اومد. سرکوب‌های بسیار شدیدی دور و طاعت. من و رضا که فکر کنم جز ادعاوی‌ها هستیم، کما اینکه اومدن به من مثلا میگن آقا الان کوتاه بیا، الان به رضا پهلوی کار نداشت، مازیاری فردا میره تو ایران قدرت بگیره دیگه ایران هم نمیتونی بیا. یا خودم بذار اصلا این جمهوری اسلامی بره، بذار اصلا ببینیم چی میشه، بذار فعلا اینا برن. واقعا اینا پدر جام کشور ما در نمیریم آوردن. دیگه ایران، اینا نمیتونیم بریم دیگه. نه من میرم، من اتفاقا لج اینا هم که شده میرم اتفاقا من ولی یه چیزی هست، این ضعف اپوزیسیون بوده. و من یه چیزی تو میگم، من اعتقادی ندارم که اسرائیل روی ایشون سرمایه گذاری کرده که ایشونو بیاره سر کار. ببینید الان صحبت اسرائیل همش چیه؟ حمله به تأسیسات هسته‌ای، حمله به زیرساخت‌ها. مازیار واقعا نیدی معاون وزارت اطلاعاتش گفته دم دیوار ندبه به من وقتی با رضا پهلوی رفتم به من الهام شد که من باید یه کاری کنیم، یعنی اینو برگردونیم. الان من بهتون میگم چرا میگم، الان دلیلش رو بهتون میگم. ببین اسرائیل اگه واقعا میخواد به تغییر حکومت در ایران کمک کنه، هیچ نیازی به زدن تأسیسات هسته‌ای و زیرساخت‌های کشور ما نداره. به راحتی میتونه تک به تک همین فرمانده گنده‌های سپاه همه رو تو خود ایران بزنه. بزرگترین مرحمت رو به مردم ایران میکنه دیگه. درسته؟ اصلا من نماز فکر جمعه اگه میکنم زده بود تموم شده بود. نماز جمعه رو باید میزد. اصلا نماز جمعه رو میزد کلی از جاسوسای خودش هم کشته میشدن اونجا. این واقعیته. برای همونم نزد. نماز جمعه رو میزد کلی از آدمای خود اسرائیل جاسوسای خودش هم وسط میمردن همشون. یه واقعیته انکار ناپذیری هم هست. و حالا بگیم آقا مثلا به طبق قوانین بین المللی این اصلا نمیتونسته بزنه. ولی حرف من چیزی دیگه است. من احساس کنم مثلا اسرائیل دنبال تغییر حکومت در ایران نیست. اسرائیل میخواد یه کاری کنه که اینا دستشون رو تا چندین سال توی هیچ سوراخی نتونن بکنن. اروپا و آمریکا هم پشتیبانش نیستن. کما که ما دیدیم اصلا اروپا و آمریکا تمایلی به تغییر رژیم در ایران ندارن. این امروز اسرائیل که میخواد تمام این نیابتی‌ها رو بزنه، تمام اینا رو بزنه و جمهوری اسلامی رو طوری فلج کنه که از منابع مالی نتونه استفاده کنه برای تغذیه اینها. من فکر نمی‌کنم، من با توجه به حالا حرفایی که قبلا هم پیش از این زدم، ببین شما بودن جمهوری اسلامی توی این 45 سال به نفع هیچ کشوری اندازه اسرائیل نشد. یعنی هیچ کشوری اندازه اسرائیل از منافع بودن جمهوری اسلامی مرتفع نشد. چرا؟ هیچ کشوری. چرا؟ بهتون میگم، الان بهتون میگم. شما نگاه کنید دیگه نه محکوم میشه، یک کشوری اومده همش داره برمیگرده میگه خودش همش میگه اینا میخوان ما رو از بین ببرن. صلح ابراهیم رو امضا کرد، پایتختش عوض شد، آب از آب تکون نخورد. شما نگاه کنید امروز، نگاه کنید اسرائیل قشنگ شده یک کتاز منطقه و اسرائیل میدونه یک ایران آزاد، این حرفای الان من نیست، این حرفایی که من بارها زدم. من حتی با اون آقای مجری معروف اسرائیلی هم یه بار تو لایو ایشون این حرفو زدم. نه اون یکی اسمش آبی‌های رحیمی. نه اسمش یادم، همیشه اسم ایشون رو من یادم میره. بگذارید ببینید اسرائیل میدونه از عربستان هیچ وقت بخاری بلند نمیشه تو بحث تکنولوژی، میدونه از امارات هیچی در نمیاد،
اما اسرائیل میدونه از ایرانه که المپیادی میاد بیرون. اسرائیل براش ایران رقیبه، یک ایران آزاد و آباد. ببینید من حتی اینو همیشه این حرف رو زدم، یکی از کسایی که اتفاقا توی انقلاب ایران، یکی از کشورهایی که تو انقلاب ایران واقعا دوست داشت شاه بره، اسرائیل بود. شاه اصلا به نفع اسرائیل کار نمیکرد، حتی کمان که 13 شهروند اسرائیلی در ایران در پالایشگاه آبادان کار میکردن و ناپدید شدن و ما تا امروز، ما فقط توی 20 روز اول انقلاب دیدیم اسرائیلی‌ها در مورد صحبت کردن و بعد از اون دیگه تو سکوت مطلق خبری رفت. چرا هیچ وقت اسرائیل از 13 شهروندش که در ایران ناپدید شدن صحبت نکرد؟ هیچ وقت، هرگز. همونطوری که امروز اسرائیل هزینه فایده میکنه، همه ما تصور این بود که بعد از حملات 7 اکتبر اسرائیل وارد یک سری مذاکرات بشه با غزه سر 200-250 تا گروگانش، درسته؟ در حالی که این کارو نکرد. حتی چند وقت پیش ما تظاهرات‌های بزرگ مردم اسرائیل داشتیم که میگن خدا آقا برید تکلیف این گروگانا رو چیز کنیم. بنیامین نتانیاهو کاملا بی تفاوت نسبت به مثلا تو، یعنی ما اگه 200 تا قربانی بدیم برای منافعمون در دراز مدت، بسیار به نفعمونه. تا اینکه امروز بخوایم بریم با سنوار وارد مذاکره بشیم، به اینا باج بدیم، پول بیشتری بدیم که چی بشه؟ که حالا بخواد مثلا 200 تا رو آزاد بکنیم. یعنی اسرائیل خیلی زرنگ‌تر از این حرفاست. من اینو میگم اگر اسرائیل واقعا میخواد جمهوری اسلامی بره، میتونست هم از نظر تسلیحاتی مردم ایران کمک کنه، میتونست بوت کمپ بزنه توی جزیره وسط اقیانوس، از موشک‌ها و بمباش خیلی ارزون‌تر در میاد. 2,000 تا 3,000 تا جوان ایرانی رو آموزش نظامی بهشون بده برای حریف شدن اینا. تو عرض 1.5 سال قشنگ میتونستی. و اینقدر ما هم آدمای باهوش، هم آدمای وطن پرست، هم جوانای شجاع داشتیم که با از خدا خواسته برن اونجا. و اینقدر اسرائیل از نظر امنیتی قوی هست که بفهمه بین اینا آیا نفوذی هست یا نیست. به سادگی. پس اینا رو نمیخواد. اسرائیل ترجیحش اینه، یه ایران فچم. اما اگر واقعا اسرائیل بتونه، من این حرف من مازیه، اگر واقعا اسرائیل بتونه بدون زدن زیرساخت‌ها، بدون زدن تأسیسات هسته‌ای که جز تشعشعات و رادیواکتیویته برای مردم ایران هیچی نداره، و با این خیال که رضا پهلوی رو بیاره، و واقعیت اینه که اسرائیل نفوذ داره در بین نیروهای امنیتی در ایران. این واقعیت. شما ببینید ساواک یکی از عوامل، همین آقای پرویز ثابتی که امروز خیلی ها بهش افتخار میکنن و همین آقای خرس ساواک، یکی از عوامل اصلی فروپاشی حکومت پهلوی، همین آقای پرویز ثابتی به تنهایی و با خیانت هایی که در اون زمان انجام. ما خیانت رو باید نسبت به چیزش بگیم دیگه، نسبت به در واقع ولی نعمت خودش محمد رضا شاه پهلوی. تمام کارهایی از نشون دادن دادگاه خسرو گل سرخی بگیرید که انقلاب رو از توی احزاب گروه بردش تو خونه های مردم. این بزرگترین اشتباه بود که قشنگ برد صحبت از علی ابن ابی طالب و حسین و سردار آزادی کرد و جامعه رو قشنگ برد به اون سمت. یا آقای ثابتی، اینا همه حساب شده بود، اینا هیچ کدومش بی حساب کتاب نه. اما این حرفم صحبت کوتاه، اگر اسرائیل واقعا بتونه کمک کنه به مردم ایران برای تغییر حکومت، باید از این فرصت استفاده کرد. و فکر میکنم اینکه ما نگران این باشیم که رضا پهلوی بیاد در سریر قدرت، رضا پهلوی پاپته، هیچی نیست. رضا پهلوی تمام دور و برش سپاهه و این در واقع تمام حرفای شما پازلوار، همه حرفای رضا پهلوی رو بذارید کنار هم، تضمین به فرماندهان دزد و جنایتکار سپاهه که ما با شما کاره. اونجایی که این آقا دست اینجوری میبره میگه والا به خدا اگر پولی بردن فلان کردن جونشون آزاد، پولشون هم آزاد، رگش هم تازه واسه فرمانده ها میزنه بیرون، اینا همه رو بذارید کنار هم، پازلوار بذارید کنار هم، میتونه چیزی باشه که رضا پهلوی، و اون بستگی داره که رضا پهلوی بیاد در قدرت و اون آخرش بستگی داره به مردم ایران، درون ایران، که آیا بپذیرن یک استبداد رو با کت و شلوار و کراوات
و زنده شدن ساواک دوباره یا نه. همین. یه دونه سورپرایز دارم برای شما ستا. امروز آقای آویهای رحیمی که ایشون با موساد هستن، ایشون از موساد هستن، آقای آویهای رحیمی به نام مهرداد رحیمی هستن، سالهاست فکر کنم میشناسیدشون، خیلی از شما باید بشناسید، میاد تو شبکه‌های ایرانی هم صحبت میکنه، تو کنگره میاد، تو کنگره. آره ایشونو من آقای دکتر دانیل دانا به من معرفی کردن و از چهره‌هایی هستش که مستقیما با سازمان امنیت اسرائیل موساد کار میکنن. من از ایشون یه سوال کردم، پرسیدم آیا اسرائیل قصد براندازی داره؟ جوابش رو تصویری ضبط کردم. من از ایشون پرسیدم آیا اسرائیل قصد براندازی جمهوری اسلامی رو داره یا نداره؟ قبل از اینکه پخش کنم آقای علی پیام داره یا نداره؟ نداره عزیزم. من جمهوری نداره. هیچی مثل جمهوری اسلامی منافع اینا رو حفظ نمی‌کنه. دقیقاً گوش کنید ببینید چی گفته. 2 دقیقه است، 1 دقیقه و 50 ثانیه است. رژیم چنج نیاز به یک قوای خارجی نداره و دلیل دیگری که شاهزاده به اسرائیل آمدن ممکنه دلیلش بازدارندگی بوده که اسرائیل آمادگی حمله به ایران رو حتی در دوران گنز داشته، تأسیسات اتمی رو در حال 12 نقطه 15 نقطه‌ای که هست رو بیان و بمباران بکنن و صحبت از سوختگیرهایی هستش که در اختیار اونها به جای 2025 در حال حاضر در اختیار اسرائیل گذاشته شده که میتونه 1700 کیلومتر و 1500 کیلومتر 1300 کیلومتر رو بتونه برسه. اسرائیل در حال در ترکمنستان مستقر هست، همینطور در آذربایجان مستقر هست و اینی که اگر لازم باشه یک بجز حملات ایذایی که حالا به نسبت اسرائیل میدن در نتنز و غیره اینها به دنبال رژیم چنج نخواهد بود، به خاطر که تهدید 150,000 تا موشک بالیستیکی، موشک‌های نقطه زنی که در حزب الله دارن، حماس و جهاد اسلامی از طرف دیگه در جمهوری غزه و همینطور اعراب اسرائیلی که مسلح میتوانند باشند در شهرهای اسرائیلی. اسرائیل به دنبال ثبات منطقه، اسرائیل به دنبال صلح در منطقه هستش. از این رو هر گونه اقدامی رو در براندازی و آشفتگی و ماجراجویی دنبال نمی‌کنه، بلکه بله من شنیدید پاسخ گفتم اسرائیل هیچ وقت دنبال براندازی، من همیشه اینو گفتم، من فکر نمی کنم. من به نظرم یه خیانت بزرگی بنیامین نتانیاهو به مردم ایران کرد در گفتن این جمله که به زودی آزادی نزدیک. چون من چیزی که تو جامعه تو همین سوشیال میدیا میدیدم، داشتم یک طغیان رو در حدود مثلا شاید تو 6-7 ماه آینده تو جامعه ایران میشد دید، یه طغیان بزرگ، چون واقعا مردم به اینجاشون رسیده. حرف بنیامین نتانیاهو دقیقاً اون سوپاپ اطمینانه، انگار اون بخاره اومد بیرون. اوکی، ما هم همیشه دوست داریم یه نجات در ما اصلا فرهنگمون ما فرهنگ نجات دهنده است. یه واقعیته، چه میخواد شاه بهرام باشه، چه میخواد امام زمان باشه، حالا میخواد موشک پاتریوت امریکایی باشه یا هر چیز دیگه. برای اینکه ما ملتی هستیم، یه واقعیت هزینه نکردیم. آیا علی پیام زورمون نمیرسه. چرا زورمون نرسیده؟ چون میلیونی نیومدیم وسط خیابون، چون ما طغیان نکردیم مثل مردم رومانی. آقای علی پیام یه آدم چاق و گنده در مقابل منه، یه آدم چاق گنده است. من اگر بخوام با این درگیر بشم، این منو بگیره میندازه زیر خود، فقط روم بشینه تمومه. این منو بگیره اینجوری مچالم میکنه. پس من باید بهش ضربه بزنم، باید یاد بگیرم تو مبارزه بهش ما حتی تو مبارزه با جمهوری اسلامی اپوزیسیونی نداشتیم که به ما یاد بدهد آقا جان مبارزه مدنی این نیست که نیروی انتظامی
حمایت. مبارزه مدنی یک بخش اصلیش اینه که شما حامیان جمهوری اسلامی رو آزارشون بدی، اون بسیجی، اون ولایی بفهمه که زمانی که در خونش نشسته آدرس خونش رو دارن و آسایشش رو میبرن زیر سوال. ما نداشتیم اپوزیسیونی که به مردم ایران چیز مبارزه یاد بده. چه کنیم؟ ما اسلحه داریم آقای علی پیام؟ نداریم. اینا اسلحه دارن، اینا بیشرفن، اینا چش کور میکنن، اینا تو ون بستنی میهن 4 تا نرخر به نیکا شاکرمی تجاوز میکنن. اینا یه حکومت بروتال، پسترین نوع حکومتن که تمام الگوهای استبداد از همه جای دنیا رو دارن. یعنی از کره شمالیش رو دارن، از شوروی سابقش رو دارن، الگوی کوباییش رو دارن، انور خوجه‌ایش رو دارن، همه رو گذاشتن یه پکیج. از فاشیستی بنیتو موسولینی دارن، همه رو دارن با هم دیگه. اینا مردم رو میزنن، مردم رو میکشن، مردم تنها هستن، مردم وقتی خودشون ما میگیم مبارزه بکنید باشون، مقابله بکنید، نمیدونم با سنگ و با چیز و بزنید و اسلحه و چاقو بزنید، اینا میگن اینا جنگ ستیزن. خب دیگه چاره نذاشتن، مردم باید یه جوری با اینا مبارزه همینه. کنن. ببینید 4 تا هر حرف کی هم قشنگ میاد یاد میگه گرفت. میگن با اینا مصاحبه دیگه نکنین، اینا جنگ ستیزن، یه اصلا خط خانم قرمز. رکسان یه حرف یاد گرفتن، میان میگن آقای نصیری که من قسم میخورم این کثافت جمهوری اسلامیه. اینا از اتاق فکر اصلاح طلبها، از اون نابغه اصلاح طلبها، از اون آقای حجاریانه. حجاریان مغز متفکر ایناست. تمام این شایعاتی که جمهوری اسلامی توافق با اسرائیل حزب حسن نصرالله رو زده، مگه جمهوری اسلامی دیوانه بود برگ برندش رو تو مذاکراتش از دست بده؟ اینا همه برگ برنده های جمهوری اسلامی هست. تو تمام مذاکراتی که تو این سالا داشته، اینور حوثی‌ها رو داشته، اونور حزب الله رو داشته، اونور اینو داشته، و اروپایی‌ها عمدن به خاطر که اروپایی‌ها هم آنچنان از قدرتگیری اسرائیل خوشحال نیستن، این برگ برنده ها رو دوست داشتن جمهوری اسلامی نگه داره. خب جمله یاد گرفتم، میگن نلسون ماندلا. آقای نصیری رو چند روزیش نمیگن صحبتی کرده. آقای نلسون ماندلا مبارزات مدنی کرد. ببخشید عذر میخوام از این واژه، گوه خورد هر آن کسی گفت نلسون ماندلا مبارزات مدنی کرد. مبارزات مدنی، نلسون ماندلا بمبگذاری کرد، ترور کرد، تا روز آخر به مبارزه مسلحانه اعتقاد داشت. درسته. 4 تا جمله یاد گرفتم به در کنارش مدنی هم کردن، ولی در با هم دیگه انجام داد، به تنهایی نشد. آقای علی پیام کلام آخر رو بفرمایید و عذرخواهی از همه عزیزانی که اینجا هستن. واقعا لایو فوق‌العاده‌ای شده امروزا. آقای علی پیام کلام آخر رو بفرمایید. منظورتون از امروز؟ امشب دیگه البته. شب منظورمه، بله. شب بسیار خوبی بوده. بفرمایید. من چی بگم؟ بخشی از صحبت‌های مازیار عزیز ناامید کننده است. من با حرفای که شجاعت رو در مردم میکشه و یأس میاره بسیار مخالفم. خیلی از دوستان کلیپ‌ها رو برای من میفرستن، میگم عزیزم شجاعت رو تکثیر کن، نه ناامیدی و نه باور کن. من 8 سال دارم این کارو میکنم. نه من امیدوارم مردم ایران جدی نذارن براشون از خارج نسخه بپیچن. که گنده پول نمیرسه. آقای مازیار عزیز، این آدم غول هیکلی که جلوت وایسادی که فکر میکنی زورت بهش نمیرسه، اگه بدونی که سرطان داره، اگه بدونی که 1001 مریضی داره، اگه بدونی قلبش هر لحظه داره وامیسته، اگه بدونی پوکی استخون داره، دیگه اینقدر گنده و قوی نمیبینیش. شما مشکلات نظام رو نگاه بکن یکی یکی. نظامی که خودشو داره خیلی قوی و گنده نشون میده. من قبول دارم حرف شما رو. ما برای این سرطان، من میدونم سرطان زده است، من میدونم داغونه، همه رو میدونم. ما نیاز به یک طغیان مثل مردم رومانی داریم. تموم. من قبول دارم و هیچ کس نخواهد بینه کی
همه جنبش انقلاب ها سبز ببینید ما میتونسته که میگیم این آقا اوبامای چهار پدرسگ مکف خیابون خوابون. بودیم اتفاقی نیفتاد. آقا کدوم انقلابی با 4 مکف خیابون افتاده؟ بک‌گراند داره، سالهای سال این انباشته میشه بعد با یه جرقه فرو میریزه. ناامیدی نمیبینم، ناامید هم نمیکنم مردم ایران رو. معتقدم به سن ما سقوط جمهوری اسلامی رو خواهیم دید، چون میدونم چقدر از تو داغون و موریان زده است. تمام امیدم به اینه که این درخت موریان زده در اولین حرکت مردم که به قول تو میلیونی خواهد بود، من در هیچ انقلابی ما زیاد اکثریت مردم به آقای خیابون عالی نیومدن. پیام، من اگرم 10%. کسی هم با حرفم، من همیشه توی این 8 سال تلاشم این بود توی این فضا امید بدم. اگر من ذره‌ای با حرفم کسی رو ناامید کردم، من ازش معذرت بله میخوام. من تو واقعا بشه. معذرت میخوام، چون من همیشه دوست دارم فقط مردم امیدوار باشن. ولی یه واقعیت هم هست. هانا آرنت یه جمله قشنگی داره، میگه ما بعضی وقتا تو اون باید انقدر ناامید بشیم تا بعد بتونیم بریم یه امید جدید، امید واقعی رو پیدا کنیم. ما باید من معتقد بودم من به شما هم گفتم، من عرض کردم خدمتتون آقای عالی پیام، جامعه ما داشت میرفت به اون سمت که تا 5-6 ماه دیگه یه اتفاق بزرگ بیفته، یه اتفاق بزرگ. ولی این حرف نتانیاهو خراب کرد. من بله نتانیاهو اشتباهات معتقدم زیادی تو جمهوری این صحبتش اسلامی داشت. همون اندازه که جمهوری اسلامی به دشمن نیاز داره، به همون اندازه رژیم اسرائیل، حکومت اسرائیل به دشمن نیاز داره. حالا من اینو میخوام بگم که همیشه هم تو برنامه هم گفتم، مردم ایران به امید خارج نباید بشینیم. یک عمر همین خارجی ها ما رو بدبخت کردن. میدونیم چرا باز نشستید به امید خارج؟ ما کم مردمی نیستیم، ما ملت باهوشی هستیم، ولی ما با هم نیستیم. بابا با هم شین، این کثافت ها رو بندازین، باور کنین شما در داخل ایران موفق میشین. هیچ احتیاجی نه به ماها ایرانی های خارج دارین، ما میتونیم فقط صداتون رو بلند کنیم، به این حساب کنید. نه اینکه به دولت‌های خارجی اطمینان کنید، اینا هر کدوم منافع خودشونه. اگه میاد میگه آزادی نزدیک، آقا به تو چه مربوطه؟ آزادی من دست تو باید باشه. ما باید میلیونی بیایم بیرون آزادیمون رو بخوایم و بگیریم و نشینیم به امید خارجی ها. از ما ایرانی های خارج هم جز صداتون رو بلند کنیم هیچی نخواهیم. ما 40 خورده سال اغلبمون ایران نبودیم، نمیدونیم. ما میتونیم البته فقط این یه بلندگوی شما طبیعه، یه باشیم. مدت دوباره میره تموم میشه، بعد مردم میبینن چه جوریه چه خبره. و من همیشه گفتم این حرف، حالا به آقای عالی پیام گفته از من ناراحت شد، من چون آقای عالی پیام دوست دارم، واقعا میگم، ما من برای ایشون، هم دوست من ایشون رو داریم. دوست دارم. من واقعا اینو میگم، من اینو بی اغراق میگم، هیچ چیزی هم نداره. و دوست دارم اصلا کسی، چه آقای عالی پیام چه کسی کنه من نامه، من همیشه اینو گفتم، در ایران ما انقلابی خواهیم داشت به مانند رومانی. این حرف امروز هم نیست، حرفیه که 8 سال دارم میزنم. نیکولای چاوشسکو 64,000 نفر از مردم رومانی رو کشت و ناپدید کرد. 10 روز قبل از سقوطش در شهر تیموشوارا هزاران نفر رو کشت. ولی باز روزی که اومد و اون بالا سخنرانی کرد، همون آدمایی که به اصطلاح اومده بودن تشویقش کنن، همونا شروع کردن به هو کردنش. و حکومت نیکولای چاوشسکو در عرض 3 ساعت سقوط کرد. 3 بعد ساعت. از چند سال؟ خونهشون بعد از کشتن اونجا چند انداختن رو سال؟ زمین. بعد از 24 سال. بعد از شما 24 سال. روز آخرش رو داری میبینی. بله مردم من قبول حالا دارم. 24 سال، لااقل 12 سال 15 سال مبارزه داشتن. چقدر نویسنده، چقدر مبارز، حالی چقدر پیام 64,000 نفر کشت و ناپدید بشه یعنی چی؟ یعنی داشته همون بوده شد. دیگه، یعنی اینا فقط روز مخالفاش بودن. آخرش رو نگی، اون 3 سالهایی که مردم مبارزه اون کردن ضربه رو های ببینید. تبر یه بعد درخت اگر کجای اون هستیم؟ دوستان ما تموم شد الان تو وقتتون. ضربه های منم باید برم 95 96 اگه 100 ضربه بخواد درخته، ما الان تو ضربه های 95 96 هستیم. درود بر شما. شب همگی خوش و بدرود. سپاس از همه شما بدرود. عزیزان.
ممنون که با لایک، کامنت گذاری و اشتراک این ویدیوها از کانال هالو حمایت می‌کنید.